بسم الله الرحمن الرحیم. دکتر بابری باز هم حاضر است که در سلسله کیس پریزنتیشن ها کیس نمبر 449 که عبارت سیستمیک لوپوس اریتماتوس و لیور انوالومنت می باشه خدمت ام مسلکان عزیز خود در داخل افغانستان از طریق وبسایت، فیسبوک و یوتیوب داکتر فار افغانستان تقدیم نمایم. البته در این کیس دلچسب یک سلسله نقاط تدریسی شامل است. امیدوار هستم که مورد استفاده ایشان قرار گیرد. طبق معمول یک سلسله اسلاید ها از وبسایت های آزاد استفاده شده به غرض تشویق بلند بردن سویه تعلیمی و آشنایی دکتوران در داخل افغانستان به استانداردهای جهانی می باشه. از وبسایت هایی که امرای ما همکاری می کنند اظهار امتنان و تشکر می کنیم. سبب مراجعه و تاریخچه مریض بر ما حکایت میکنه که یک مریض 34 ساله می باشه، سابقه سیستمیک لوپوس اریتماتوس و دپرشن می داشته باشه. اخیراً مریض در یک شفاخانه دیگر بستر میشه، همراه با بی‌اشتهایی و تورم پاها و مشکلات در راه رفتن. البته در او شفاخانه نزد مریض تشخیص نمونیا صورت گرفته و مریض همراه وانکومایسین و زوسین تداوی میکنن. متعاقباً مریض به ریهاب یونیت فرستاده، شما را به ایوالویشن از این مریض کانسلتیشن میخواین. البته از نقطه نظر ریویو آف سیستم نقاط مثبت، مریض از خستگی عمومی و همچنان کرختی در دستها و پاهای خود شاکی می باشه. ادویه که مریض استفاده میکنه نیورانتین 600 میلی گرم پی او تی آی دی، سلسپت یا مایکوفینولیت 500 میلی گرم پی او بی آی دی می باشه. همچنان مریض در سابقه خود توسط استروئید هم تداوی شده می باشه. از نقطه نظر سوشال هیستوری، مریض در سابقه خود از مشروبات الکلی وقتا فوقتا استفاده می کرد. از دراگ و سیگرت استفاده نمی کنه. از نقطه نظر فیزیکال اگزامینیشن، یک شخص جوان می باشه، در کدام حالت دسترس قرار نداره، افبرایل، وایتال ساین استیبل می باشه. نقاط مثبت در فیزیکال اگزامینیشن، مریض در ناحیه ساکرال خود بیت سار یا دیکوبیتایس استیج 2 می داشته باشه. همچنان از نقطه نظر نورالژیکال سیستم، در اطراف علوی و سفلی مریض یک ضعیفی احساس میشه. همچنان نقاط مثبت در فیزیکال اگزامینیشن، تمام مفاصل مریض متورم و رنج آف موشن در تمام مفاصل مریض کم شده می باشه. البته معاینات لابراتوری از شفاخانه سابق مریض گرفته میشه. C3C4 پایین می باشه، انتی دی ان ای انتیبادی پازیتیو می باشه، ای ان ای پازیتیو می باشه، همچنان فلورسنت انتی نیوکلیر انتیبادی هم پازیتیو می باشه. در شفاخانه قبلی نزد مریض ابدومینال اولتراساوند صورت گرفته میشه. ان ریمارکبل می باشه. ام آر آی ابدومین نشان میده بایلاترال پلورال افیوژن و وایسل صفرای مریض ادیماتوس و دستنشن و مولتیپل گالستون می داشته باشه. همچنان مایلد اکیوت پانکراتایتس در ام آر آی مریض دیده میشه. البته در معاینات لابراتوری قسمی که شما توجه میکنین، در نزد مریض یک لوکوپینیا، انیمیا و همچنان در بی ام پی مریض هایپرکلوریمیک متابولیک اسیدوز، در لیور فانکشن تست مریض البومین پایین می باشه، بیلیروبین ALT AST و الکالین فاسفتیز بلند می باشه. یعنی مریض پروتین کالری مالنوتریشن و کولستاتیک پیکچر در لیور فانکشن تست مریض دیده میشه. البته اسسمنت داکتر جوان ما نشان میده نورموسیتی که با کرونیک دیزیز رابطه میده، لوکوپینیا را برای امیونو سپرشن، هایپو البومینیمیا، دایرکت هایپر بیلیروبین ایمیا، بلند بودن AST ALT و الکالین فاسفتیز با مدیکیشن، اوتو امیون دیزیز و کولستاسیس ارتباط میده. البته در اینجا پلان داکتر ریهاب نشان میده برای SLE سلسپت و یا مایکوفینولیت کانتینیو میکنن، به خاطر انیمیا ایپوجن و ایرن سپلمنت به مریض میتن، برای جی آی پروفلاکسیس پی پی آی و یا پروتونیکس توصیه میگرده. با نیوروپاتی نیورانتین، با دپرشن لکسوپرا، برای پین منیجمنت آکسی کودن استفاده میکنه. همچنان مدیکال کانسلتیشن هم خواسته میشه. البته معاینات لابراتوری مریض دوباره تکرار میشه. اگر شما توجه کنین، مریض یک هایپو البومین ایمیا یا پروتین کالری مالنوتریشن، بیلیروبین مریض همراه ALT AST الکالین فاسفتیز و بیلیروبین مریض بلند می باشه. البته یک لوحه کولستاتیک پیکچر می داشته باشه. البته روماتولوژی کانسلتیشن گرفته میشه. تشخیص از اونها هم لوپوس هپاتایتس می باشه. دراگ اندیوسد لیور اینجوری رو میگن، باید رول اوت کنین. البته در نزد مریض C3C4 کامپلمنت استادی دابل استرین دی ان ای
فرستاده میشه. البته در این وقت مایکوفینولیت دوز مریض بلند میبرن. در این وقت جی آی کانسلتیشن هم گرفته میشه. تشخیص از اونا هم رول اوت لوپوس هپاتیتس، اوتو ایمیون هپاتیت و دراگ اندیوس لیور انجوری می باشه. البته در نزد مریض کانتینیو کانسرواتیو منیجمنت و اوید هپاتوتاکسیک اجنت. البته مریض امرا با استروید تداوی میکنن، وضع مریض آهسته آهسته بهبود حاصل میکنه، لیور فانکشن تست مریض به طرف نرمال شدن میره. دوباره نزد مریض سسبت و یا مایکوفینولیت تداویش شروع میکنن. بیاین ببینیم که دکتر جوان مروریدهایی را که درباره از این کیس کوتاه و دلچسب برای ما جمع آوری کرده کدام ها می باشه. البته دکتر جوان ما این پدن در امراض مختلف برای شما نشان میده. پدن مختلف می داشته باشه، به طور مثال ارم پدن و هوموجینیس پدن به سیستمیک لوپوس اریتماتوس وصفی می باشه. همچنان به مریضای SLE انتی دبل استرین دی انتی سینگل استرین دی و انتی سمیت انتی بادی را فرستاده میدانیم. سپیکل پدن که فوق العاده لیست اسپسیفیک می باشه در امراض SLE، مکس کنکتیو تیشو دیزیز، همچنان اسکلرودرما و شوگرین سندروم هم دیده شده میدانه. نوکلیر پدن معمولا در اسکلرودرما کرس سندروم در نزد از این مریضا شما میتونین انتی توپو آیزومرز 1F روان کنین. دیفیوز پدن کاملا نان سپیسیفیک پدن می باشه. سنترومر پدن معمولا در مریضای پروگرسیو سیستمیک اسکلروسیس و کرس سندروم دیده میشه. چند نکته هم درباره سیستمیک لوپوس اریتماتوس و جی آی انوالومنت. جی آی منیفستیشن در 25 تا 40% مریضای SLE دیده شده میدانه. دیسفیجیا فوق العاده کامن می باشه. شاید هم ناشی از هایپوموتیلیتی ازافگس باشه. همچنان تضایقات میری گسترو ازوفیجل ریفلکس دیزاردر، ازوفیجل کاندیدیاسیس و حتی قره های میری هم در نزد مریضای SLE دیده شده میدانه. نازیا، وامتینگ و ابدومینال پین در حدود 30% واقعات SLE دیده میشه. دیسپپسیا در حدود 11 تا 50%، پپتیک آلسر دیزیز در حدود 10 تا 20%، شاید هم ناشی از استفاده انسید و استروید باشه. میزانتریک واسکولایتس، پانکراتایتس در کمتر از 10% مریضای SLE دیده میشه. همچنان فراموش نکنین پروتین لوزینگ انتروپاتی هم در مریضای SLE دیده شده میتونه. البته نقاط را که درباره لیور انوالومنت در SLE باید به خاطر داشته باشین میتونه که امرا با سیروسیس، کرونیک اکتیو هپاتیتس، گرانولوماتوس هپاتیتس، کولستاسیس، سنتریلوبولار نکروسیس، کرونیک پرسیستنت هپاتیتس، پرایمری بیلیاری سیروسیس، فاتی لیور و دراگ توکسیسیتی همیشه باید به خاطرتان باشه. البته همیشه در قسمت لوپوس هپاتیتس، دراگ انجوری، لیور دیزیز یعنی انسیت همیشه باید به خاطر داشته باشین. یک strong association between antibody ribosomal P protein و لوپوس هپاتیتس وجود می داشته باشه. اگر این انتیبادی پازیتیو باشه دلالت به لوپوس هپاتیت می کنه. در قسمت drug induced liver injury متعاقب توقف انسیت، لیور فانکشن تست مریضا دوباره به طرف نرمال شدن میره. اوتو ایمیون هپاتیت در مریضای SLE فوق العاده نادر می باشه. در یک مطالعه ریتروسپکتیو که 377 مریض SLE را مورد مطالعه قرار دادن، 1.3% از این مریضا هیستولوژیکلی لیور انجوری را متعاقب اوتو ایمیون دیزیز نشان میده. البته باید به خاطر داشته باشین که مریضای اوتو ایمیون هپاتیت میتونن اکسترا هپاتیک اوتو ایمیون دیزیز هم در نزدشان دیده شوه. همچنان باید به خاطر داشته باشین که در نزد مریضای اوتو ایمیون هپاتیت انتی سموت مسل انتیبادی و انتی مایتوکاندریال انتیبادی هم میتونه مثبت باشه که البته در مریضای لوپوس هپاتیت این دو انتیبادی دیده شده نمیتونه. البته در ختم از این کیس کوتاه و دلچسب از تمام مسلکان در داخل افغانستان که این کیس ها را امرای ما تعقیب میکنن اظهار امتنان و تشکر میکنیم. باید خاطر نشان کنیم که در این کیس ها
یک تعداد زیاد نقاط تدریسی و مرواریدهای در قسمت هیستری فیزیکال اگزامینیشن، معاینات لابراتواری، اکسری و تشخیص تفریقی و تداوی مریضا وجود داره که البته با استفاده از این نقاط شما میتونین حیات یک تعداد زیاد مریضای مردم شریف افغانستان نجات بدین. بناهن شریک ساختن این کیس ها بین تمام پروفشنال طبی اجر عظیم داشته و جیبه هر افغان شریف می باشه. البته یک نکته دیگر هم خدمت شما عرض می کنم که ما این کیس ها را در یک مدت بسیار کم به سرعت زیاد می خواهیم ثبت کنیم و همچنان داخل اینترنت بسازیم. بناهن یک سلسله اشتباهات تکنیکی، ترجموی، افادوی و اسپیلینگ در اینجا وجود داره. ما یقینی کامل داریم با بزرگواری که دارین این اشتباهات ما را عفو میکنه. همچنان باید خدمت شما عرض کنم برای بهبود این پروگرام تعلیمی و عامل منفعه ما به نظریات، همکاری، پیشنهادات شما ضرورت داریم. لطفاً امرای محترم داکتر سب ناصر اوریا که مسئول و مرتب وبسایت و فیسبوک داکترز فار افغانستان می باشه از طریق ایمیلشان naseroria@yahoo.com تماس حاصل کنید. تا کیس های بعدی خداوند یار و مددگار شما. السلام علیکم.